بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والعاقبة للمتقین والصلاة والسلام على سیدنا و رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله تبارك وتعالى والعصر إن الإنسان لفي خسر والفجر وليال عشر. با سلام خدمت همه شما بینندگان محترم که بیننده برنامه ماه صبر و شکیبایی هستید. ما در برنامه قبلی در مورد حرمت مؤمن صحبت کردیم و امروز می‌خواهیم در مورد اهمیت وقت با شما صحبت کنیم که این وقت، این دقیقه ها، این ثانیه ها و این شب و روزهایی که می‌گذرند چقدر اهمیت دارند. خب ما در ماه رمضان قرار داریم. بسیاری از انسان‌ها در سال گذشته در ماه رمضان با ما بودند، اما وقت بهشون اجازه نداد و در این ماه با ما نیستند. برای همین لازم است خصوصا ما این روزها و این وقتها و این ساعتها و ثانیه ها را قدر بدونیم و ارزش آنها برای ما خیلی مهم است. ماه رمضان با یک چشم به هم زدن شروع میشه و تا متوجه میشیم میگه ماه تمام شده و عید رسیده است. برای همین ما باید این روزها را و این ساعتها و این زمانها را بیش از بیش قدر بداریم. خدا میداند که در سال آینده ما باشیم یا نباشیم. سال آینده رمضان دیگه میاد، تکرار میشه، اما عمر ما اعتبار نداره که آیا ما در رمضان آینده باشیم یا نباشیم. وقت و زمان یکی از با ارزشترین دارایی ها و ثروت های انسان است که با هیچ چیزی نمیتوان قیمت اون را در واقع مشخص کرد که قیمت آن چقدر است. و برای همین است که الله در آیات مختلف قرآن به وقت و زمان سوگند یاد کرده تا من و شما بفهمیم که وقت و زمان چقدر ارزش و اهمیت دارد. والعصر الله تعالی میفرماید، سوره ای که تقریبا میشه گفت که همه مسلمانان اون را یاد دارند و میخونند. والعصر الله میگه سوگند به زمانه که سرمایه بزرگ و فرصت بزرگی برای انسان هاست. چون ما در ماه صبر قرار داریم و موضوع ما صبر است. در ادامه همین آیه آخرش میفرماید که و تواصوا بالحق و تواصوا بالصبر، توصیه به صبر میکنه، اما ابتدایش والعصر الله تعالی به زمانه و عصر سوگند یاد میکنه تا من و شما اهمیت آن را بدونیم. یا والفجر و لیال عشر، الله تعالی سوگند یاد میکنه به سپید دم، صبحگاهان و به شبهای دهگانه. یعنی چی؟ یعنی این که من و شما اهمیت شب و روز، ثانیه ها و دقیقه ها را بدونیم و آنها را بی ارزش در واقع از دست ندهیم، که همین دقیقه ها و همین ثانیه ها هستند که یا سبب نزدیکی من و شما به الله می شوند، یا اگر آنها را با معصیت بگذرانیم سبب دوری من و شما از الله می شوند. هر لحظه و هر روزی که در واقع می گذره ما به قبر خودمون، به مرگ خودمون نزدیکتر میشیم. یه چیز جالبی یه بار من از یکی از علما شنیدم. فرمود اونایی که در واقع سال که تموم میشه دارن جشن میگیرن، اینها باید ناراحت میشدن. گفتن چرا؟ یعنی برای چی ناراحت میشدن؟ گفتن برای این که یک سال از عمر اونها کاسته شد، کم شد، و اگر ارزش این روزها را داشتن که به ها بسیار خوب، و اگر ارزش این روزها را ندونستند این روزها برای اونها تکرار شدنی نیست. الله تعالی در آیات مختلف و با صیغه های مختلف در مورد این که ما بفهمیم اهمیت وقت را به وقت در واقع سوگند یاد کرده. و نهار اذا جلاها، الله به شب، به روز، به وقت در واقع سوگند یاد میکنه و ذکر میکنه آنها را تا که من و شما اهمیت اونها را بدونیم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم برای این که مسلمان استفاده بهینه از فرصت ها بکنه مسلمانها را تشویق کرده. ابن عباس رضی الله تعالی عنهما، ابن عباس میدونید که پسر عم رسول الله صلی الله علیه و سلم هستند و
و فرزند عباس رضی الله تعالی عنه هستند. میفرمایند که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود اغتنم خمسا قبل خمس. رسول الله 5 چیز را ذکر کردند که این 5 چیز را قبل از 5 چیز در واقع غنیمت بدونید. شبابک قبل حرمک، جوانی خودت قبل از پیری، من این را بیشتر در ادامه توضیح میدم. صحتک قبل سقمک، صحت خودت قبل از بیماری، و ثروتمندی خودت قبل از اینکه فقیر بشی، و فراغت خود را قبل از اینکه مشغولیت به سراغت بیاد، و زندگی خودت قبل از اینکه مرگ به سراغت بیاد. این 5 چیز، یکی از این چیزها جوانیه که جوانی برای انسان تکرار نمیشه. اگر میخوای قدر و ارزش جوانی را بدونی، از پیرمردایی که دور بر خودت هستند از اونا سوال کن. از اونا سوال کن که جوانی چقدر ارزش دارد و انسان در جوانی دارای نیرو و قدرت است و میتواند کار انجام بدهد، میتواند در جوانی عبادت‌هایی انجام بدهد که خودش را با این عبادت‌ها به الله نزدیک کند. کارهایی که در پیری نمیتونه انجام بده. گفتم که اگر میخواید بدونید، برید درد دل یک پیرمردی را که جوانی خودش از دست داده سوال کنید که خودش میگه که جوانی چقدر با ارزش است. دوم، صحت خودتا قبل از این که مریض بشی. و اینو اگر میخوای بدونی، برو یک سر به بیمارستان، به افرادی که بر تخت بیمارستان خوابیده اند و هیچ حرکتی نمیتوانند انجام بدن، از اونا سوال کن که صحت انسان چقدر ارزش داره. این را مریض میدونه. خودمون اگر مریض شدیم، یک لحظه سردردی، تب داشتیم، احساس کردیم. اما اگر میخوایم بیشتر بدونیم، افرادی که سالها سال یا ماها و ماها روی تخت بیمارستان افتاده اند، اصلا نمیتونند خودشون را تکان بدن. آرزو میکنند که فقط بتوانند قیام بکنند، رکوع کنند و سجده کنند، اما نمیتوانند. چون مریض هستند، چون بیمار هستند. برای همین است که رسول الله صلی الله علیه و سلم این 5 چیز را انتخاب کردند و گفتند قدر اینها را بدونید. و فراغت خودت را قبل از این که مشغول بشی. بسیاری از ما در طول روز فراغت‌های زیادی داریم، وقت‌های زیادی داریم که در این وقت‌ها بیشتر فارغ هستیم و می‌توانیم در این وقت‌ها کارهایی را انجام بدیم. و یه زمانی میاد که اونقدر مشغول میشیم که به قول معروف که سرخاروندن هم وقت نداریم که سر خودمون را بکاریم. برای همین لازم است که ما فراغت خودمون را الان در اوقاتی که فراغت داریم، اینها را سبب نزدیکی خود با الله قرار بدیم. و چیز مهمی که در آخر ذکر میکنه، و حیاتک قبل موتک، زندگی خودت قبل از موت خودت قدر بدون. من ابتدای برنامه گفتم بسیاری در رمضانهای گذشته با ما بودن، الان نیستن. اینها قبلا حیات داشتن، الان حیات ندارن و معلوم نیست حیات و زندگی من شما تا چند لحظه دیگه ادامه داشته باشه، یا چند روز یا چند سال دیگه. اما الان که ما زنده ایم باید قدر اینها را بدونیم. باور بفرمایید افرادی که الان فوت کردن، زیر قبر هستن، به اونها اختیار داده بشه که یک لحظه به دنیا بیایید، اینها جز یاد الله کار دیگه انجام نمیدن. اونها الان حسرت اون سبحان الله گفتنی را میکنن که من و تو داریم در واجه ذکر و یاد الله میکنیم، اون رکوع و سجده‌ای که من و تو داریم انجام میدیم. پس ما الان که زنده هستیم و دستمون از دنیا کوتاه نشده، باید قدر این زندگی خودمون را بدونیم. این زندگی ما میگذره، شب و روز ما میگذره. 1 ساعت گذشته، شما همین 1 ساعت گذشته ای که از شما گذشت و 1 ساعت گذشت الان، اینا یاد کنید. اگر در این ساعت شما ذکر و یاد الله را هم کردید، گذشت رفت. اگر صدقه و خیرات دادی هم گذشت، و اگر خدایی نکرده با معصیت و گناه بود هم گذشت. اما وقتی با ذکر و یاد الله یا با عبادت و بندگی الله بود، ارزش ما را به نزد الله بیشتر بود، تقرب به الله نزد ما بیشتر شد. و اگر خدایی نکرده با معصیت بود،
در واقع سبب دوری ما شد. برای همین زندگی خودمون را الان که هستیم باید قدر بدانیم. حسن بصری رحمت الله علیه می‌فرماید مردمانی را دیدم که نسبت به اوقاتشان از حرص شما به درهم و دینار حریص‌تر بودند. یعنی افرادی بودند که اوقات و وقت نزد آنها آنقدر ارزش داشته که نزد من و شما در واقع درهم و دینار چقدر ارزش داره. و حقیقت هم این است، با درهم و دینار میشه وسایل دنیایی را خرید، اما نمیشه وقت را خرید. اگر وقت را میشد با درهم و دینار خرید، باور بکنید افراد ثروتمند هرگز نمیمردند، چون وقت را میخریدند و میگفتند ما برای این که زنده بمونیم. برای همین این وقت خریدنی نیست. ما باید الان قدر و ارزش وقت را بدونیم. ابن قیم رحمت الله علیه میگوید که تلف کردن وقت بدتر از مرگ است، زیرا علتش را بیان میفرماید تلف کردن وقت تو را از الله و سرای آخرت میبرد، در حالی که مرگ تو را از دنیا جدا میکند. وقتی که وقت را طلب کنیم ما از الله دور میشیم. به قول ابن قیم ما را از الله میبرد و جدا میکند، اما مرگ ما را از دنیایمون جدا میکنه و اگر فرد نیکی باشیم به الله میرسیم. برای همین نباید وقت خودمون را هدر بدیم، خصوصا این روزها، این ساعتها، این لحظات. قدر این لحظه ها و ساعت ها را بدانیم. عبدالله بن مسعود رضی الله تعالی عنه میفرمایند که من از شخصی که بیکار است بیزارم. عبدالله بن مسعود میگه من از شخص بیکار بیزارم، آن که نه چیزی از کارهای دنیا مشغول است به چیزی از کارهای دنیا و نه به چیزی به کارهای آخرت. یعنی انسان یا مشغول کارهای دنیوی باشه که در واقع یه کار دنیوی برای خودش انجام بده یا کار آخرتی برای خودش انجام بده. اما ابن مسعود میگه کسی که بیکاره، نه کار دنیا میکنه و نه کار دین، من از این شخص بیزار هستم. فرصت‌های زندگی معمولا تکرار نمیشه. همونطور که گفتم 1 ساعت قبل ما وقتی رفت دیگه نمیاد. دیروز وقتی که تمام شد دیگه رفت. سال گذشته ما که تمام شد دیگه رفت، بر نمیگرده. سال دیگه میاد ولی این بر نمیگرده، این رفت. اگر ما در این ساعت در واقع ارزش قائل شدیم یا نشدیم رفت. الان میخوام برای این که بتوانیم استفاده بهینه و بهترین شکل از وقت رو بکنیم برای شما راهکارهایی و راهها و روشهایی میگویم که با این کارها و روشها میتوانیم از وقت بهتر و بیشتر استفاده کنیم. اولش اینه که خواندن نماز در اول وقت. این سبب استفاده بهینه و بهتر از وقت میشه. همیشه خودمون را عادت بدیم که نماز خودمون را در اول وقت و با جماعت بخونیم. این نکته و راهکار اول. دوم، مداومت بر ذکر و یاد الله. برای این که بتوانیم از وقت بیشتر و بهتر استفاده کنیم همیشه تلاش کنیم که در ذکر و یاد الله مشغول باشیم. چه سر کار هستیم، چه خونه هستیم، چه در حال رانندگی هستیم، ذکر و یاد الله را از یاد نبریم. خدمت به والدین، پدر و مادر و نیکی به آنها. یک وقت و فرصت کوتاهی هر لحظه اگر پیدا کردی همون لحظه برو به پدر و مادرت خدمت کن، به آنها نیکی کن، به آنها سر بزن تا دل آنها راضی بشه. همچنین آموختن علم. یک فرصت کوتاه که پیدا میکنی یک کتاب مطالعه کن، یک کتاب سودمند، چه کتابی که به فایده شما در دین و دنیا باشه، دین باشه یا دنیا باشه. و دعوت به سوی دین و امر بالمعروف، اینها کارهایی هستند که ما اگر این کارها را انجام میدیم وقت ما را میتونیم به صورتی و به شکلی بهتر استفاده کنیم و بعدیش جستجوی رزق حلال و تلاش برای رزق حلال. اگر ما به این چند نکته‌ای که من ذکر کردم، نماز اول وقت، مداومت بر ذکر و یاد الله، خدمت به والدین، آموختن علم و همچنین دعوت به الله و اینکه تلاش رزق، اگر ما زندگی و وقت خودمون را به این محورها بگردونیم این وقت ما با ارزش میشه.
ارزش پیدا میکنه که با این کارها هم دین خودمون را به دست میاریم، هم دنیایی هم حاصل میکنیم. برای این لازم است که ما به این نقطه های مهم در واقع توجه کنیم. هیچ کس از ما نمیتونه ضمانت کنه که من 60 سال عمر میکنم یا 70 سال یا 30 و 40 سال، چون عمر چیزیه که نزد الله تعالی مکتوبه و نوشته شده. بسیاری پدر زنده است، فرزندش فوت کرده. پدر بزرگ زنده است، نوهش فوت کرده. یعنی مرگ انسان به سنش بستگی نداره. بسیاری در جوانی میرن در حالی که پیرمردهایی هستند. برای همین اعتباری نداره که ما چند سال زنده باشیم و چقدر وقت در اختیار ما باشه. و روز قیامت باور بفرمایید از دقیقه ها، از ثانیه ها، از روزها و شبها از ما سوال میشه که این دقیقه را چطوری گذراندیم. آیا با ذکر و یاد الله؟ آیا با عبادت و بندگی گذراندیم؟ یا اینکه خدایی نکرده با معصیت و گناه گذراندیم؟ برای همین باید ما قدر این روزها را بدونیم. و الان که در صحت هستیم، الان که در جوانی هستیم، الان که زنده ایم، باید قدر این روزها، این ماهها، این سالها را بدونیم و با اعمال صالح به وسیله و کمک وقت به الله تعالی نزدیک بشیم. چرا که روز قیامت حتی افراد نیکوکار هم پشیمان میشن. شاید تعجب کنید که چرا روز قیامت افرادی که نیکوکار بودند و کار نیک هم انجام دادند پشیمان میشن. بله، افراد نیک هم در اون روز پشیمانی دارند. اما پشیمانی اونها چیه؟ چرا یک سبحان الله بیشتر نگفتن؟ چرا چند رکعت نفل بیشتر نخوندم؟ چرا بیشتر صدقه ندادن؟ یعنی افراد نیک در روز قیامت فقط به خاطر این حسرت میخورند که ما چرا عبادت بیشتر انجام ندادیم. پس وقتی که ما در این ماه قرار داریم، ماه مبارک رمضان، تلاش کنیم که این اوقات را بیشتر از بقیه اوقات قدر بدونیم و با این در واقع در این اوقات با ذکر و یاد الله به الله نزدیکتر بشیم. وقت برنامه ما به پایان رسیده و تا برنامه دیگر همه شما را به خداوند منان میسپارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.